یکی از دوستان در تکنیک‌های بازنمایی سامساماه سوالی داشتن که من فیلمش رو دیدم، این مسئله پیش اومد که دلم می‌خواد یه مقدار بیشتر براش توضیح بدم که متوجه بشن. ما در این بازنمایی سامساماه وقتی که به نیمه نشسته میریم، نصف نشسته میریم، دست حریف رو میگیریم، یعنی مشت حریف به این شکل گرفته میشه بین دستامون. و بعد از اینجا اگه احیانا ما نتونیم مشت حریف رو بگیریم یا یه حریف که داره مشت میزنه این کار رو به اصطلاح فرار بکنه از مشت و بلافاصله بخواد ضربه پا بزنه، روی ضربه پا ما با هوتو میشینیم پایین. ببینید اگه این هوتو رو من داخل بدنم نگه دارم و بشینم پایین، این به اون شکل دفاعی انجام نمیده، یعنی باز احتمال خوردن ضربه به من زیاده تا اینکه من دستمو باز کنم. دستمو که باز کنم از بدنم به دوره، یه مقدار بهتر میتونم روی ضربه حریف بشینم و این دفاع رو انجام بدم. پس وقتی که این حالت انجام میدیم، گرفتن متو، و وقتی که میریم پایین هوتو رو باز کنیم، یعنی کاملا بازوی ما موازی سطح زمین باشه و روی پای حریف بشینیم به این شکل. در سامساماه به این شکل میشه 1 2 3 4. تکنیک رو یه بار نشون میدم. از این حالت میریم برای گرفتن دست، دفاع ضربه پا و بعد تویوماتو and اوسایماتو بالا و از همینجا میریم برای چپش به همون شکل تویوماتو اوسایماتو.